سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. مرضیه هستم با یه قسمت دیگه در رابطه با ویزاهای قانونی در خدمتتون هستم. اینو میگم برای کسایی که ندیدن ویدیوهای منو. من در رابطه با ویزاهای قانونی و شرایط اونا یه ویدیو درست کردم و اینکه چه مدل ویزاهای قانونی داریم و چجوری میتونیم ویزای قانونی بگیریم و بعدش شروع کردیم یواش یواش پله پله ویزاهای مختلف رو بررسی کردیم و اومدیم جلو در رابطه با ویزای تحصیلی و درمانی. و اگر که بتونم کسی رو پیدا کنم که به صورت تجربی این ویزا رو گرفته باشه رو حتما هر کدوم از ویزاهایی که ضبط میکنم رو یکی رو میارم که صحبت کنه و به صورت تجربی تجربهش رو در اختیارتون قرار بده. ویزایی که امروز میخوایم در رابطه باهاش صحبت کنیم ویزای سرمایه گذاری هستش که ما میخوایم بررسی کنیم ببینیم که توی هر کشوری شرایط سرمایه گذاری چیه و با چه مبلغی ما میتونیم این کار رو انجام بدیم و اصلا با چه سرمایه گذاری بکنیم که بتونیم ویزا رو بگیریم. اول که من یه سری کشورها رو تا اونجایی که تونستم، حالا مثل انگلیس، فرانسه، آلمان، قبرس، اسپانیا و یونان رو بررسی کردم و شرایطشون رو در آوردم و برای شما چیز میکنم میگم بهتون. ولی اگر کشور دیگه ای مد نظرتون هست رو میتونید برام بنویسید که من شرایط اونا رو هم براتون پیدا کنم. البته میتونیم در مورد حالا یه قسمت هم در مورد ویزای سرمایه گذاری توی کانادا، آمریکا و کشور حوزه خلیج فارس هم مثلا یه ویدیو در موردش درست کنم و حتما این کار انجام میدم. یه سری قوانین و یه سری چیزا هست که توی همه این کشورها مشترکه، ولی یه سری قوانین هست و حالا اون مبلغی که برای سرمایه گذاری در نظر میشه که میگیرن توی کشورهای مختلف متغیره. من یکی یکی اینا رو میگم و میریم جلو تا ببینیم به کجا میرسیم. امیدوارم به دردتون بخوره و امیدوارم که این یکی از ویزاهایی که من دعا میکنم همه شرایطش رو داشته باشن و بتونن ویزا بگیرن از این طریق. اولین کشوری که ما میخوایم در موردش صحبت کنیم انگلیسه. انگلیس بیشترین اندازه مالی رو داره، بیشترین مبلغ مالی هستش که تقریبا که نه 2 میلیون پونده که نمیدونم الان پوند چنده و چقدر میشه و 2 میلیون پوند هستش که شما باید این رو به دولت انگلیس نشون بدید و نمیتونید اونو به عنوان ملک بخرید توی انگلیس. یعنی شما نمیتونید برید یه خونه 2 میلیون پوندی توی سنترال لندن بخرید و اونو بگید سرمایه گذاری. این یه سری شرایط داره که الان براتون میگم. محل سرمایه گذاری توی این مسئله باید اوراق قرضه دولتی باشه، شرکت های فعال انگلیسی و مورد تایید انگلیسی باشه و یه چیزی دیگه که هست میتونید تو حساب بانکی هم اینو نگه دارید. ولی تنها چیزی که خیلی براشون مهمه اینه که این پول به صورت ملک نباشه. نمیدونم هم دلیلش چیه، چجوری تو بانک میشه این پول رو نگه داشت ولی ملک رو نمیشه. بعد مدارک شناسایی برای کسی که میخواد ویزای کاری سرمایه گذاری داشته باشه. ببخشید من نمیدونم چقدر پرش افکار دارم، البته همیشه دارم، نه اینکه امروز فقط دارم. برای ویزای سرمایه گذاری باید مدارک شناسایی معتبر داشته باشید و مدت زمانی که توی کشوری که قبل از اون اقامت داشتید باید حداقل 12 ماه ازش گذشته باشه. یعنی شما نمیتونید از ایران اومده باشید ترکیه 3 ماه 4 ماه تو ترکیه مونده باشید بعد مثلا اقدام کنید برای ویزای سرمایه گذاری. باید 1 سال گذشته رو یه جا ثابت زندگی کرده باشید. این براشون مهمه. مدارک شناسایی میخواد، مدارک شناسایی معتبر، یعنی پاسپورت و مدارکی که نشون بده ثابت کنه شما شهروند یک کشور هستید. حالا میتونه یک کشور دیگه باشه، اقامت دائم یک کشور دیگه باشه یا از همون ایران باشه. این یه چیزی که براشون خیلی مهمه گواهی سوء پیشینه هستش. یعنی شما باید اون تایمی رو که تو هر کشور زندگی کردید حتما گواهی سوء پیشینه اون کشور رو داشته باشید تا بتونید اقدام کنید برای ویزای سرمایه گذاری.
بعد مدارک نشون دهنده این که شما میتونید به صورت قانونی این پول رو انتقال بدید به یه کشور امن و مطمئن. مثلا چجوری؟ مثلا اینکه شما اگر که فردی باشید که اسمتون تو تحریما باشه یا حالا یه سری مشکلات قانونی داشته باشید که انتقال پول از حسابتون مشکل داشته باشه، اینا شما رو قبول نمیکنن. یعنی باید ثابت کنید که انتقال پول از حساب شما هیچ مشکلی نداره و منع قانونی ندارید تو این زمینه. فرآیند درخواست ویزاش هم اینجوریه که شما میرید توی حالا اون طبق همون ویزاهای قبلی میرید توی سایت همون سفارت یا کنسولگری همون کشور، باز یه فایل باز میکنید، همون توی قسمت ویزای سرمایه گذاری یه فایل باز میکنید، مدارکتون رو آپلود میکنید و منتظر جواب میمونید. ویزای سرمایه گذاری فقط اون مبلغشه که سخته، وگرنه خود اقدامش و این مراحلش خیلی راحت تر از ویزاهای دیگه است. این مرحله هم مثل ویزاهای قبلی همه مدارک رو آپلود میکنید، منتظر جواب میمونید. بین 3 تا 8 هفته به شما جواب میدن. وقتی که جواب دادن شما میرید برای طبق همون ویزاهای قبلی. بچه من اینا رو هی توضیح نمیدم، میخوام طولانی نشه اینکه مدارک چه چیزایی میخواید. من توی ویزاهای قبلی اینا رو همه رو گفتم و بهتره که اگر که فکر میکنید مدارک رو نمیدونید چه چیزایی باشه و اصلا چه جوری اقدام کنید، ویدیوهای قبلی رو ببینید، تو اونا میتونید کامل متوجه روند این اقدام برای ویزا بشید. برای همین من دیگه هی تکرار نمیکنم که خیلی طولانی بشه. مدت اعتبار این ویزا اینجوریه که به شما دقیقاً 3 سال و 4 ماه ویزا میدن برای اقامت توی اون کشوری که توی انگلیس که بتونید سرمایه گذاری کنید. بعد از این 3 سال و 4 ماه میتونید 2 سال دیگه ویزا بگیرید، یعنی ویزاتون رو به مدت 2 سال دیگه تمدید کنید. بعد از اینکه این کارو کردید، شما 5 سال که توی این کشور موندید و این 5 سال حتما باید طی کرده باشید، میتونید اقدام کنید برای ویزای دائم و شهروندی انگلیس رو بگیرید. حالا یه مسئله که اینجا هست این که شما چه مزایایی براتون داره. اینکه شما میتونید از تمام مزایای خدمات درمانی، تحصیلی و چیزای شهروندی، حالا اون پوینت های شهروندی که به بقیه شهروندا میدن استفاده کنید. هم خودتون، هم خانواده و اونایی که به زیر مجموعه شما هستن، مثل دختر و حالا دختر که فرزندانتون، دختر خیلی بر من مهمه، فرزندانتون و همسرتون، اینا میتونید شما، اونها میتونن از این مزایا استفاده کنن. یه مسئله‌ای که در رابطه با ویزای سرمایه گذاری توی انگلیس هست اینه که شما اگر سرمایه گذاریتون بین 3 تا 5 میلیون باشه، یعنی از اون 2 میلیون پوندی که اونا گفتن بیشتر باشه، خب پایش دیگه بیشتر باشه، اگه بین 3 تا 5 میلیون باشه شما میتونید بعد 2 تا 3 سال اقدام کنید برای ویزای دائم و به صورت دائم اینجا بمونید، یعنی اون تایمه کمتر میشه. خب بریم سر ویزای سرمایه گذاری در سطح اروپا. اول از پرتغال شروع میکنیم. بچه اینجا یه کمی متفاوته، هم از هزینه ها، قیمت ها خیلی پایین تره، یعنی اون مبلغی که برای سرمایه گذاری در نظر گرفتن پایین تره، همین که یه کمی شرایطش فرق داره دیگه. مثلا شما اینجا توی اروپا تو بعضی کشورها میتونید توی ملک هم سرمایه گذاری کنید. این ترکیه دیگه، مثلا ترکیه هم اینجوریه که شما ملک هم بگیرید، اون ویزا رو ملک هم بخرید، میتونید ویزا رو بگیرید. مثلا برای پرتغال، برای سرمایه گذاری توی املاک و مستقلات، حالا مثلا زمین یا حالا یه چیز مستقلات ملکی میشه دیگه، حالا من دقیقا نمیدونم چه چیزایی جزءش میشه، 500,000 یورو هستش. یعنی شما 500,000 یورو توی این
این سرمایه گذاری کنید. یه چیز دیگه که من خیلی برام جالب بود، این یه قانونی بود تو پرتغال که اگر شما ساختمون‌های قدیمی رو بخرید، یعنی مثلا بخواید بگیرید بازسازی کنید، اون دیگه 500,000 یورو نیست، میشه 350,000 یورو. و خیلی برام جالب بود، یعنی ساختمون‌های نوشون با اون قدیمیایی که بالای 30 سال هست متفاوته و خیلی جالب بود. اگر بخواید توی شرکت‌های پرتغال سرمایه گذاری کنید، باید 1,000,000 یورو هزینه کنید. یعنی برای شرکت ها 1,000,000 یورو هست دیگه، مثل خونه خریدن و اینا نیست که انقدر هزینه ها پایین باشه. ما در رابطه هزینهش گفتیم، اون اندازه مبلغ گفتیم. الان بریم در مورد اقامت صحبت کنیم. اینکه شما برای اقامت ویزای سرمایه گذاری باید سال اول حداقل 7 روز و از سال دوم حداقل 14 روز رو در کشور پرتغال باشید. یعنی اون ورودیتون و حضورتون تو اون کشور سال اول 7 و سال دوم 14 روز ثبت بشه تو اون کشور که شما حضور داشتید. این خیلی مهمه. مدارک مورد نیازم پاسپورت معتبر، مدارک معتبر شناسایی اون کشوری که توش زندگی میکردید، مدارک اثبات سرمایه گذاری و عدم سوء پیشینه. این 3 تا موردی که گفتم توی تمام کشورها مشترکه، یعنی فرقی نمیکنه کجا باشه. این 3 تا مورد کاملا مشترکه. چیزایی که مشترک نیست، یکی اون طول اقامته، یکی مدت زمانی که شما اقدام کنید برای ویزای قانونی و مبلغی که سرمایه گذاری میکنید. اینا مشترک نیست، ولی بقیه اون 3 تا موضوعی که گفتم توی همشون مشترکه. من تون میگم که تایم ویدیو طولانی نشه، خسته نشید. اسپانیا سرمایه گذاری 500,000 یورو، حداقل 500,000 یورو در املاک و مستقلات، عین همون پرتغال. سرمایه گذاری حداقل 1,000,000 یورو در سهام و ثبت شرکت و چیزای این مدلی، یعنی باز عین همونجا توی شرکت ها، سرمایه گذاری توی شرکت ها و خرید مسکن 2 تا قیمت متفاوته. مدت زمانی که شما باید توی اسپانیا اقامت داشته باشین که شما حداقل سالی 1 بار رو باید ورود داشته باشین به اون کشور و ثبت کنید که من وارد این کشور شدم. ولی نیازی نیست که حالا روتین اونجا باشید و حالا هی ورود و خروج بزنید، مثل کشور دیگه نیست. اینم مزایایی که داره امکان اقامت برای همسر و فرزندانتونه. استفاده از مزایای حالا بیمه و تحصیل و اینا هست که هم خودتون هم خانواده میتونن ازش استفاده کنن. بریم سر یونان بین 2,500 تا 300,000 یورو هستش که برای املاک و مستقلات در نظر گرفته شده و نیازی به اقامت دائمتون توی یونان نیست و مثل اسپانیا میتونید برید و برگردید و حتما نباید اونجا زندگی کنید. ولی برای مسائل اون مثل کشور دیگه توی بانک و اینا رو در نظر نمیگیرن، فقط برای املاک و مستقلاته که شما میتونید یک شرکت به مبلغ 2,500 تا 300,000 یورو ثبت کنید و شروع به کار کنید. مزایاش هم همونجوری که گفتم عین همون کشور دیگه، استفاده از پاسپورت و بیمه و مسائل درمانی و تحصیلی برای خودتون و فرزندانتون. قبرس به ما 300,000 یورو رو اجازه 300,000 یورو رو میده. 300,000 یورو برای خرید املاک و مستقلات. اینم باز یا اینکه 300,000 یورو توی ثبت شرکت سرمایه گذاری کنید. یه چیزی که توی قبرس هست، حتما باید سالی 2 بار به قبرس سفر داشته باشید و اینجوری نیست که بتونید مثلا سالی 1 بار برید. حتما باید سالی 2 بار رو ورود داشته باشید به اون کشور اگر تو اون کشور زندگی نمی کنید. مدت زمان اقامت توی قبرس اینجوریه که شما باید هر 2 سال 1 بار به این کشور رفت و آمد داشته باشید. یعنی اگر اونجا زندگی نمی کنید حداقل باید 2 سال 1 بار رو ورودی بزنید به قبرس.
اینم باز قبرس هم عین همون مزایا برای همسر و فرزندانتون، همون مزایای قبلی رو میتونید استفاده کنید برای خودتون و فرزندانتون. خب بچه ها بریم سراغ فرانسه. بچه ها سرمایه گذاری تو فرانسه یک کمی سخته، یعنی شرایطش سخت‌تر از کشور دیگه است. اندازه سرمایه گذاری همون 300,000 یورو هست و این خیلی از نظر مبلغی خیلی با بقیه جا متفاوت نیست. ولی یه مسئله که خیلی توی فرانسه مهمه اینه که شما توی طی 4 سال طی 4 سال باید 10 تا شغل ایجاد کنید که این یه مقداری سختش میکنه و باید حتما این کسب و کاری که راه اندازی میکنید هدف اقتصادی واقعی داشته باشه و شغلی باشه که پایداری اون اثبات بشه برای دولت فرانسه و این رو تو طول 4 سالی که اقامت دارید اونجا از طریق ویزای سرمایه‌گذاری باید ارائه بدید که بعد به شما اقامت دائم رو حتما بدن. این یه کمی سختش میکنه. مدارک و مشخصاتش همونه، هیچ چیز اضافه‌ای نداره. تنها مسئله، یکی از مسائلی که خیلی مهمه براشون اینه که به شما پولی رو نشون بدید غیر از اون 300,000 یورو که ثابت کنید که من میتونم هزینه های خودم رو توی اون تایمی که تو اون کشور هستم پرداخت کنم. یعنی اینجا به شما اون مزایای بیمه ها و چیزایی که گفتم تو کشورهای دیگه تعلق نمیگیره و اینا همش به صورت خصوصی با خودتونه. فقط چیزیش که متفاوت نیست یعنی مشترکه اینه که حالا از نظر تحصیلی و اینا شما هیچ مشکلی ندارید، میتونید توی اون کشور از نظر تحصیلی و مزایای تحصیلی و بهداشتی اینا رو استفاده کنید، ولی هزینه‌هاشو باید خودتون پرداخت کنید که به نظر ما خیلی هزینه‌هاشون زیاده دیگه، با یورو حساب میشه، برای ما کمی سخته. و درخواست اقامت دائم، ویزای دائم رو هم شما بعد 5 سال میتونید انجام بدید. یعنی همون چیزی که گفتم 4 سال باید اینا رو ثابت کنید، بعد 4 سال 1 سال ما بینش استراحته. حالا من اینجا میشه ایندیفینیت ولی اروپا رو نمیدونم چی بهش میگن. بعد 4 سال 1 سال ما بین اون ویزای دائم موقت و دائم هستش که میشه بعد 5 سال میتونید اقدام کنید برای ویزای دائم. خب بچه یه چیزی دیگه که هست، من در مورد کشور آلمان هیچ قیمت مشخصی رو ندیدم. بچه‌هایی که آلمان هستن اگه میدونن و اطلاع دارن میتونن بنویسن که هم من متوجه بشم هم اون بقیه بچه‌ها بتونن استفاده کنن. آلمان تا اونجایی که میشه از 250,000 یورو متغیر میتونید سرمایه گذاری کنید به بالا، ولی اینو مطمئنم که کمتر از 250,000 یورو، ببخشید من اشتباه گفتم یورو، این نمیشه. یعنی از پایه 250,000 یورو شروع میشه ولی هیچ قیمت مشخصی رو، مبلغ مشخصی رو ندادن. ولی شما اگر بخواید تو آلمان سرمایه گذاری کنید، حالا توی قسمت بیشتر چون آلمان کشور صنعتیه دیگه، برای شرکت های مختلف میتونید با همون کنسولگری، سایت کنسولگریشون تماس بگیرید و ارتباط برقرار کنید و با ایمیل ازشون بپرسید. ولی این چیزی که من هرچی گشتم هر جا ندیدم که بتونم بهتون بگم و مطمئن باشم از این موضوع. سرمایه گذاریش هم همون جوریه. شما توی شرکت های صنعتیشون میتونید فقط صنعتی میتونید سرمایه گذاری کنید، ولی چون نمیدونستم قیمت مشخص چجوریه نمیتونم به قطعیت بگم که شما میتونید از طریق خرید ملک اونجا سرمایه گذاری کنید یا نه. فقط چیزی که هست میدونم قطعا میشه از طریق ثبت شرکت سرمایه گذاری کرد. مزایای سرمایه گذاری تو آلمان، این همون کشور دیگه، استفاده از مزایای تحصیلی و بهداشتی برای خودتون ببخشید عذرخواهی میکنم و خانواده‌تونه که شما میتونید ازش استفاده کنید، ولی هزینه های این هم یعنی کشور فرانسه با خودتونه. یعنی شما باید حتما ثابت کنید که از پس هزینه های خودتون توی اون کشور برمیاد.
بچه میدونم این قسمت خیلی چیز بود، خیلی خدایی برام چیز بود، کمی دروغ چرا سخت بود اینا رو با هم دیگه، این قیمت ها و این مبلغ ها و اینا رو بخوام، خودم گیج میشم، نمیدونم چرا خودم گیج میشدم. ولی امیدوارم به دردتون خورده باشه. امیدوارم که برای با ارسالش به کسایی که احساس میکنید که میخوان برای ویزاهای قانونی اقدام کنن، هم من رو خوشحال کنید هم اونا رو خوشحال کنید. امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه. مرسی که با اینکه خیلی کم بودا دارم، میدونم هنوز خیلی مونده تا بتونم یه برنامه بدون عیب و نقص رو تحویلتون بدم و مطمئنم شما لیاقتتون خیلی بیشتره، لیاقتتون یه برنامه بدون عیب و نقصه. خیلی مونده به اونجا برسم ولی دارم تلاش خودم میکنم. امیدوارم لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره، چون واقعا بهش نیاز دارم برای دیده شدن کانال و انرژی گرفتن و اینکه دیده شدنش هم برای من خوبه هم برای کسایی که امکان داره به این برنامه نیاز داشته باشن. البته اینم بگم کسی که فکر میکنم کسی که بتونه ویزای سرمایه گذاری بگیره نیازی نیست بیاد بشینه برنامه منو نگاه کنه و میره یه وکیل میگیره، با وکیل مشورت میکنه. خیلی واقع بینانه بود. نیازی نیست بیاد بشینه برنامه منو نگاه کنه. ولی من چون که قرارم با خودم اینه که این ویزاها رو توضیح بدم، اینم توضیح دادم مثل بقیه ویزاها. هر جا هستید خوب و خوشحال باشید. دوستتون دارم. خداحافظ.